مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود درود بر تو که بهترینی و لایق عالی ترین و زیباترین زندگی. رویا تاروخ هستم و در این ویدیو قرار کدهای خاصی بهتون بدم. قراره به رابطه جنسی از بعدهای مختلف نگاه کنم و یاد بگیری که برای رابطه جنسی و رابطه سکس خودت خودخواهانه رفتار کنی. اما این خودخواهانه باید به چه صورت باشه؟ تا انتهای ویدیو با من باشید. خب همونطور که خیلی از شما عزیزان از کانال ایان اسرار جهان هستی ویدئوی رسیدن به خواسته ها از طریق رابطه جنسی رو دیدید، میدونید که توی اون ویدئو در رابطه با این که بخوایم چجوری از این انرژی ارزشمند و قدرتمند استفاده کنیم برای رسیدن به خواسته ها و برای تجلی خواسته هامون، کاملا توی اون ویدیو در رابطه با این مسئله صحبت کردم. اما قول داده بودم که اگر لازم بود ویدیوهای دیگه ای رو آماده کنم در رابطه با این مسئله، حتما آماده کنم و باهاتون به اشتراک بذارم. اما عزیزای دلم، وقتی که میگیم خودخواه باشید توی رابطه جنسی، از دو بعد میگم. اول از بعد بحث انرژی میگم و بعد از بعد بحث رفع نیاز میگم که فوق‌العاده مهمه و این ویدیو مطمئنم آگاهی خیلی زیادی به همه عزیزان، چه آقایون و چه خانم ها میده و امیدوارم که به زیباترین شکل از مطالب این ویدیو استفاده کنید. اما برگردیم سر بحث بعد انرژی. همونطور که توی ویدئوی استفاده از انرژی جنسی من صحبت کردم، گفتم این انرژی یک انرژی فوق‌العاده ارزشمند و یک انرژی قدرتمند هست که متاسفانه خیلی ها از این انرژی استفاده درستی نمی کنن. اصلا یه وقتی که داریم صحبت میکنیم با بعضی از عزیزان در رابطه با همین مسئله، وقتی که بخواید بدونید چجوری از این انرژی استفاده میکنن، فقط یک چیز رو میفهمید: رفع نیاز جنسی. یعنی اینکه از این انرژی فقط برای رفع نیاز جنسیشون استفاده میکنن، اما اصلا به این مسئله هیچ وقت توجه نمیکنن که این انرژی چقدر ارزشمنده و چقدر مهمه این رابطه با چه کسی باشه و این نیاز چجوری رفع بشه. این فوق‌العاده مهمه و خیلی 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 تأثیرگذار هست توی روند زندگی همه ماها. از نظر بعد انرژی جنسی، ببینید وقتی که شما رابطه ای رو برقرار میکنید با شخصی، همونجوری که توی اون ویدیو من گفتم، هر گونه انرژی که درون اون شخص باشه با شما در حال تبادل هست، حالا چه آقا چه خانم. زمانی که رابطه جنسی برقرار میشه، آقا به عنوان کسی که رابطه ای رو برقرار میکنه با خانم، هر گونه انرژی که درونش هست این انرژی رو انتقال میده به خانم. اما اگر یادتون باشه توی یکی از ویدیوها من گفتم رحم زن انقدر ارزشمنده که مرکز انرژی هست و این انرژی رو انتقال میده به آقایون. الان من گفتم آقا میده به خانم و حالا برگشتم روی این بحث که خانم این انرژی رو انتقال میده به آقا. اینجا تفاوتش در چیه؟ ببینید زمانی که مرد رابطه داره، هر گونه انرژی منفی، هر چیزی که درون این آقا باشه انتقال داده میشه به رحم زن و زن، روح زن درگیر این انرژی میشه. اما حالا برای خانم ها چجوریه؟ اینکه ما میگیم مهربانوهای عزیز خیلی باید توجه داشته باشن، خیلی باید دقت داشته باشن، مراقب رحمشون باشن، مراقب این انرژی باشن. ببینید یک انرژی بکر، یک انرژی فوق‌العاده قدرتمند که درون رحم زن نهفته هست، انرژی که باعث تولد میشه
باعث تولدی دوباره میشه، انرژی که جانی دوباره به یک نطفه میده و باعث میشه که بچه در رحم زن رشد کنه و تولد دوباره صورت بگیره. پس ببینید چقدر این انرژی قدرتمنده. اینجایی که میگیم زن هم دهنده انرژی هست به این دلیله. چرا؟ چون رحم زن مرکز نگهداری این انرژیه. یکی از عزیزان سوال کرده بود که حالا مثلا خب عزیزی سوال میکنه که رویا من به خاطر بیماری که داشتم عمل رحم داشتم و رحم رو برداشتم. ببینید اصلا اینجور نیست که این انرژی درون شما از بین بره. نه، مرکز انرژی 4 انگشت زیر ناف شما هست و برای زن در رحم زن هست. حالا اینکه جراحی کرده باشه عزیزی، بعضیا مثلا ممکنه یه وقت مثلا رحمشون رو برداشته باشن، خب این انرژی از بین رفته. نه اصلا، نه نگران باشید، این انرژی از بین نرفته. پاکسازیاتون رو انجام بدید، روی چاکراهاتون کار کنید، روی چاکرای دومتون کار کنید و اجازه بدید که این انرژی در حال گردش باشه. و همینطور که توی ویدیوهای دیگه هم گفتم، خانم های عزیز برقصید. رقص انرژی ها رو درون بدن شما به حرکت در میاره. ما توی عصر آگاهی و بیداری هستیم. باید بیایم به همه این مسائل از بعد انرژی نگاه کنیم. با نگاهی خیلی بالاتر به این مسائل بشینیم، توجه کنیم و همه اینا رو ذره ذره، مو به مو ببینیم واقعا چه اتفاقاتی باعث میشن که درون ما ایجاد بشه. وقتی که با آگاهی به این انرژی ها نگاه کنیم، اون موقع یاد میگیریم که اصلا چطور از این انرژی های ارزشمند استفاده کنیم. پس الان که شما میدونید، چه آقایون چه خانم ها، رحم زن مرکز انتقال انرژی قدرتمند و شفا دهنده هست. باز تأکید میکنم، زن دهنده انرژی قدرتمند و شفا دهنده و حتی خانم ها گفته شده و این مرکز انرژی باعث اتصال به شهودتونه، به خود برترتونه. یعنی وقتی که روی این مرکز انرژی کار کنید و این انرژی رو انتقال بدید به چاکراهای بالاتر، به چاکرای 7 و چاکرای 8 ما، دکتر جو دیسپنزا توی کتاب ماورای طبیعی شدن به چاکرای 8 اشاره میکنن که در اصل همون چاکراییه که اتصالمون به خود برترمونه. وقتی که کار کنیم روی این انرژی رو انتقال بدیم به تمام این چاکراها، ما به قدرت عظیمی دست پیدا میکنیم برای بهترین روابط، برای رسیدن به خواسته هامون، برای هر چیزی که میخوایم، که انشالله اینا رو من بخش میکنم و باهاتون به اشتراک میذارم. توی مباحث مختلف در رابطه با همه اینا صحبت میکنم. اما گفتم زن دهنده این انرژی، پس زن دهنده این قدرته. زن خیلی ارزشمنده. خانم عزیز، مهربانی عزیزی که داری این ویدیو رو میبینی، تو خیلی ارزشمندی، تو خیلی با ارزشی. قدر خودت رو بدون. و چرا میگن مراقب روحتون و جسمتون و رحمتون باشید؟ این چرا مدام بهش تاکید میشه؟ به این دلیله که وقتی که رابطه ای رو انتخاب میکنید باید دقت کنید، توجه داشته باشید کسی که با شما وارد رابطه میشه این آدم چه جور آدمیه. انسانی که درگیر 1001 مشکل ناراحتی و اعصاب و خیلی چیزهای دیگه هست و حتی روابطهای متعدد، وقتی که با شما وارد رابطه بشه مثل اینه که تمام زباله های درونش رو بریزه داخل رحم ارزشمند شما. و بعد زن احساس به هم ریختگی میکنه، افسردگی میکنه. بله، پریود زنانه رحم زن رو پاکسازی میکنه. اصلا پریود زنانه دقیقا برای همینه و به خاطر همین شما باید قدردان این پریود زنانه باشید. چه آقایون چه خانم ها. یعنی آقایی که میبینه پارتنرش، همسرش توی زمان پریودی هست باید خیلی مراقبش باشه، بهش برسه، چون اون زن از نظر روحی به هم ریخته است و نیاز داره که واقعا اون لحظه درک شه. چرا؟ چون داره پاکسازی میشه و این آدم داره پاکسازی میشه
بعد تو وارد رابطه باهاش میشی، انرژی خوب و عالی رو ازش داری دریافت میکنی. پس حالا که دهنده این انرژی ارزشمند به تو هست، به عنوان یک انسان باید مراقبش باشی از همه نظر. اینا رو گفتم، این کدها رو دادم، این حرفا رو زدم که چی بگم؟ بعد انرژی بود. مراقب انرژی هاتون باشید، مراقب روابطتون باشید. توی رابطتون خودخواه باشید از بعد انرژی. چرا؟ کسی که رابطه های متعدد داره وقتی که با شما وارد رابطه میشه شما رو میریزه به هم، انرژی شما رو میریزه به هم، چه آقا چه خانم. اینجا الان دیگه بحث جنسیت میره کنار. یک زن وقتی که روابط متعدد داشته باشه، متاسفانه ممکنه برخی از افراد یه وقت درگیر این گونه روابط باشن، روابط متعدد درگیرشن. وقتی که درگیر روابط متعدد باشه، خب این رحم آلوده میشه و بعد این انرژی هایی که درون رحمش هست انتقال داده میشه به مرد. پس اینجا مرد کسی رو انتخاب میکنه که میدونه و خیالش راحتی که انرژیش پاکه. برای همینه که همیشه توصیه شده زن پاک دامن، زنی که نجابت داره، زنی که درگیر روابطهای زیاد نیست، زنی که خیالتون راحته وقتی که با شما توی رابطه میاد دیگه وارد رابطه دیگه ای نمیشه. و در مقابل برای مرد هم همینه. زمانی که یک زن میاد با یک مرد در ارتباط قرار میگیره، خیلی باید براش مهم باشه این مردی باشه که زمانی که باهاش توی رابطه هست خیلی از مسائل رو رعایت میکنه، درگیر روابط‌های مختلف نیست. چرا؟ چون اون انرژی های منفی رو انتقال میده به زن و باعث آسیب دیدن زن میشه. پس اینجا باید خودخواه باشید. خودخواهی اینجا خوبه. یعنی چی؟ یعنی تو برای جسم خودت و روح خودت ارزش قائلی و مراقب جسم و روحت هستی. به خاطر همین درست انتخاب میکنی رابطت رو. آدمی رو انتخاب میکنی با تو وارد رابطه بشه که میدونی از نظر روحی و جسمی انسان روح و روانش سالمه. مورد دیگه که خیلی مهمه، انسان‌هایی که نفر سوم رابطه میشن. یک بار دیگه تاکید میکنم، آدم‌هایی که نفر سوم رابطه میشن انسان‌های امنی نمیتونن باشن. چرا؟ به دو دلیل. اول، کسی که میاد نفر سوم رابطه میشه و میبینه شخصی توی رابطه با یک نفر دیگه هست، با این وجود انتخاب میکنه به همجنس خودش خیانت کنه، این آدم روحش درگیره. این آدم روحش بیماره و نیاز داره که پاکسازی بشه این روحش و وقتی که این روح پاکسازی شه دیگه این کارو نمیکنه. وقتی که به اون آگاهی برسه دیگه این کارو نمیکنه. و کسی که میاد توی یک رابطه دیگه از نظر ذهنی و فکری درگیر یک سری بیماری ها و حقارت های خاصه. من اینجا اصلا هدفم این نیست که کسی رو بخوام قضاوت کنم یا مثلا خدایی نکرده بخوام بی احترامی به کسی کنم، اما بذارید با هم راحت باشیم. چه آقا چه خانم، هر کس که الان داره این ویدیو رو میبینه خیلی راحت میخوایم با هم صحبت کنیم. اگر به عنوان یک مرد داری این ویدیو رو میبینی، وقتی که ببینی همجنس خودت داره بهت خیانت میکنه چقدر آزار میبینی. ببینی یک مرد دیگه به غیر از خودتو توی رابطه با طرف مقابل تو هست، با پارتنر تو هست، خیلی عذاب میکشی. چرا؟ چون میگی این آدم، هزار تا لقب میدیم دیگه، خودمون میدونیم. و یا برعکس، وقتی که یک خانم ببینه طرف مقابلش به جز با خودش بودن با کسی دیگه ای هم توی رابطه هست، چقدر درد میکشه، چقدر عذاب میکشه. و بعد چه القابی رو میاید نثار اون شخص میکنید. این دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که ماها به خودمون
بها ندادیم. یادمون رفت که اگر یه جایی داریم اعتراض میکنیم، مینالیم و میگیم که چرا مثلا فلانی به من خیانت کرد، وارد رابطه من با من باشه، طرف مقابل من شد، مدام داریم اعتراض میکنیم نسبت به این مسائل، اما نمیایم یه لحظه نگاه کنیم ما این خیانت رو داریم از کی میبینیم. من به عنوان یک زن زمانی که پیشنهاد از یک مرد داشته باشم و ببینم اون آقا با کسی دیگه ای توی رابطه هست یا داره زندگی میکنه، اما بیام بپذیرم به خاطر نیازهای خودم، خب دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که یک سری خلاها درون خودم دارم و دارم همجنس خودم رو نادیده میگیرم. خب این دردها و زخمهایی که درون من هست، خلاهایی که درون من هست و بعد میام وارد رابطه با یکی دیگه میشم، پس قطعا همه اینا رو هم انتقال میدم به اون شخص. و وقتی که اون آقا با من توی رابطه هست و وارد رابطه جنسی شه، علاوه بر این که تمام این چیزهایی که درونم هست به اون میدم، اون آقا میده به اون زن. و اینجاست که همون خیانت من به همه شکل، چه از نظر جسمی و چه از نظر روحی، به همجنس خود من شده و حتی به همون آقا و در اصل به خودم. بیای به خودمون قول بدیم. اینجا در رابطه با خودخواهی بود توی رابطه، الانم همین قول رو باید بدیم. قول بدیم، متعهد باشیم به خودمون، به روح خودمون، به جسم خودمون. وقتی که من برای خودم ارزش قائل باشم، برای جسم خودم ارزش قائل باشم، برای روح خودم ارزش قائل باشم، نفر سوم رابطه نمیشم و نمیام یه رابطه دیگر رو به گند بکشم، یک زندگی دیگر رو خراب کنم و زباله های درونم رو هم بریزم توی وجود یک آدم دیگه، انتقال بدم به یک آدم دیگه و اونم انتقالش بده به یک نفر دیگه. این از بعد انرژی که من توی 2-3 تا مبحث، اگر بخوام وارد حالا این بحث نفر سوم رابطه شدن بشم، اصلا این بحثش گسترده است، اما گفتم چه کسایی که میدونید حاضر میشن نفر سوم رابطه بشن و چه کسایی که میدونید روابط متعدد دارن، اینجور آدما نمیتونید بهشون تکیه کنید. اینا هر گونه انرژی که از دیگران بگیرن رو به شما میدن و شما حالتون بد میشه و اصلا تأثیر گذارن حتی روی شماها. و یه روز یه جا نگاه میکنی میبینی یه سری از برخوردها و رفتارهای تو هم داره شبیه اون آدم میشه. پس مراقب باشید. 2. بعد بعدی، از نظر رابطه جنسی با پارتنرت خودخواه باش. بشینید پای صحبت مادر بزرگا و پدر بزرگا مال زمان قدیم، اصلا با اون حجب و حیای خاصی در رابطه با این روابطشون اصلا نمیتونن صحبت کنن. معمولا که صحبت میکنن نمیکنن. مثلا بشینی مثلا بگی مامان بزرگ مثلا اینجور میگی مامان نه برو خجالت بکش، این حرفا چیه؟ ما که اینجوری نبودیم، ما که فلان، ما که اصلا نمیفهمیدیم. و چقدر توی این موقعیت زنها آسیب دیدن. چرا؟ چون اون موقع آموزش های روابط نبود. آقا با خانم رابطه برقرار میکرد، خب نیاز آقایون رفع میشه. حالا درسته مثلا ممکنه بعضیا درگیر یک سری آقایون مشکلات خاص جنسی باشن که اینا حالا دیگه از طریق مراجعه به پزشک و اینجور چیزا این مشکلات رو رفع میکنن. مشکلاتی که میگم منظور حالا یا زود انزاله باشه یا خیلی چیزهای دیگه. اما یه دفعه آقا وارد رابطه با خانم میشد، حالا چه به خاطر این مسئله یا اصلا اینکه فکر میکردن وقتی که رابطه برقرار میکنن زن هم نیازش رفع میشه و بعد زن رو رها میکردن. حالا این انرژی درون اون زن بیدار شده و زن به اون نقطه ارگاسم نرسیده، اما آقا رسیده، زن نرسیده. بعد اون خانم عصبی میشه، کمر درد میگیره، پرخاشگر میشه، بغض میکنه، تا حرفش میزنی دل نازک میشه. خودش هم نمیدونه برای چی، خودشون هم نمیفهمیدن اون زمان قدیم. برگردیم به نسل 50 و 60 که دقیقاً اکثرا خیلی هاشون همین جوری بودن.
یعنی من خودم یادم یه بار صحبت که میکردم، چون در تو با این مسائل اصلا من به شکل‌های مختلف تحقیق که میکردم، یه بار داشتم صحبت میکردم، یه خانمی میگفت من بعد از 14 سال زندگی برای اولین بار به این نقطه ارضای جنسی رسیدم از طریق همسرم. بعد از 14 سال، یعنی 14 سال زندگی کنی، بچه دار بشی و اصلا ندونی یعنی چی. چرا؟ چون آموزش ها ضعیف بود. و چرا گفتم الان خودخواه باشید؟ اینجا فرقی نداره چه آقا چه خانم. خب معمولا توی این مسئله آقایون خب نیازاشون که اکثرا دیگه رفت میشه، اما الان بحث خانم هاست. خانم با آقا رابطه داره، آقا رابطهش به وقتی که رابطه برقرار میکنه نیازش رفع میشه، نه هیچ گونه حالا قبل از رابطه نوازشی داشته برای همسرش و یا هر چیز دیگه ای که من وارد مسائل نمیخوام بشم، در طور مسائل نمیخوام صحبت کنم، اما یک دفعه میاد رابطه جنسی رو برقرار میکنه، بعدم تمام پشتشو میکنه به همسرش رو میخوابه. خانم خودخواه باش، بانوی عزیز خودخواه باش. این انرژی باید درون تو جریان داشته باشه و زمانی که این خیلی مهمه، اینو من یادم از استادم شنیدم، زمانی که من ریکی آموزش میدیدم، حرف الان نیست، من موقعی که ریکی آموزش دادم خیلی تقریبا میتونم بگم 10-12 سال پیش بیشتر بود. زمانی که ریکی رو داشتم آموزش میدیدم و حتی قبلش یکی از دوستام که پدرشون استاد ریکی بودن، جناب صدرالحسینی، البته من افتخار اینو نداشتم که پیش ایشون آموزش ببینم، بعد از طریقی که از دوستام آموزش دیدم. وقتی که من از دوستم سوال کردم که تفاوت اون بحث خودارضایی و اینکه این انرژی از طریق پارتنر طرف مقابلت این نیازت رفع بشه تفاوتش چیه؟ گفت زمانی که خودت این کار رو میکنی انرژی از 7 چاکرا از بین میره، خارج میشه. اما زمانی که رابطه با پارتنرت داری و این نیاز از طریق اون رفع میشه، انرژی فقط از یک چاکرا خارج میشه و تو انرژی هات متعادل میشه، که همون من به نظرم همون انرژی کندالینی هست. انرژی کندالینی خب مربوط به همون چاکرای دوممون هست. انرژی کندالینی هست که در این انرژی یک دفعه مثل بمب به جریان میفته و توی بدنت شروع به چرخش میکنه و که دیگه حالا در رابطه با همون بحث تجلی خواسته و اینام که صحبت کردم توی کانالی هم و گفتم بعدش میتونید چجور از این انرژی استفاده کنید اون زمان. پس اینکه میگم خودخواه باشید، چرا؟ چون طرف مقابل تو وقتی که با تو توی رابطه هست و از طریق تو داره این نیازش رو رفع میکنه، موظفه که اونم این کار رو برای تو انجام بده و این نیاز درون تو نمونه و باعث آسیب به تو نشه و تو هم حق داری که از این انرژی به زیباترین شکل بهره مند شی و استفاده کنی و لذت ببری. اگر ماها یاد بگیریم که از این انرژی هامون درست استفاده کنیم و درست بهره ببریم، خیلی اتفاقات خوب برامون میفته توی زندگیمون، اما به شرط اینکه این آگاهی رو به دیگران هم بدیم. پس عزیزای دلم، اینم از اون بود، اینکه میگم خودخواه باشید. چرا؟ چون باید این انرژی توی بدن تو به در حال جریان باشه. پس توی روابطتون دقت کنید، توی انتخاباتون دقت کنید و زمانی هم که رابطه دارید با طرف مقابلتون، براتون باید مهم باشه که از طریق ایشون این نیازتون رفع بشه و شما هم به نقطه ارگاسم برسید. عزیزای دلم، چقدر خوبه که باعث رشد و آگاهی هم بشیم به شکل‌های مختلف و اگر میبینیم کسی توی رابطهش درگیر مشکل هست، بهش کمک کنیم. چیزی رو یاد میگیریم، از همون دانسته هامون به اونام انتقال بدیم و کمکشون کنیم. ما خیلی از زندگی ها رو دیدیم و داریم میبینیم که دقیقاً به خاطر همین مشکلی که توی روابط جنسی هست داره خراب میشه و یا این که طرفین دارن درگیر رابطه با نفر سوم میشن.
البته این بحث این که حالا شخص میاد انتخاب میکنه و وارد رابطه با نفر سوم میشه که اصلا خیلی کم هست دلیل اصلیش به خاطر مسئله جنسی باشه. خیلی چیزهای دیگه است که حتما در رابطه با همینم یه ویدیو آماده میکنم باهاتون به اشتراک میذارم. اما میخوام بگم این حتی باعث این اتفاقم میشه. پس مراقب رابطه های قشنگتون باشید، از انرژی هاتون به زیباترین شکل استفاده کنید و با عشق رابطه هاتون رو ادامه بدید. دوست عزیزم اگر نظری داشتید، سوالی داشتید برام بنویسید. اگر درخواست ویدئویی داشتید حتما برام بنویسید و در نهایت با عشق بهت میگم که یادت نره خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.